سابسکرایب کردن چینل هم از یادتان نره. نام خداوند متعال امروز می‌خوایم که یک سیستم فلزی یا سیستم ترس تحلیل کنیم. سیستم ترس کینگ پوست که هم قوای افقی داره هم قوای عمودی داره. یک سیستم واحداتی که ما داریم کیلوگرم فورس و متر است که به اساس شما میتونید که از قسمت طرف راست قسمت پایینی رایت کلیک کنیم بالای وکتور می‌بینید واحدات سیستم ما که است کیلوگرم فورس متر است. این انتخاب میکنید. بعدا شما در فایل مینو در نیو مدل وقتی که در نیو مدل آمدین در این قسمت شما هم اگر بخواید که سیستم واحدات تغییر بدین از هم شما تغییر داده میتونید. و مودیفای شو انفورمیشن اگر شما کلیک کنید شما میتونید که انفورمیشن درباره از این بخش یا اگر یک کدام پروژه باشه شما با کسی انالایز و دیزاین کنید شما میتونید که این قسمت های کمپانی نیم و کلاینت نیم و تمام مشخصاتی که مربوط به پروژه میشه شما میتونید که قسمت نوشته کنید. در غیر از اگر شما خواسته باشید کدام رو را اضافه کنید شما هم میتونید که بالای بگید اد رو و در غیر شما میتونید که رو را هم دیلیت رو بگید و یا اباو رو قسمتش بالا پایین کنید و بدون از اون وقتی که شما این رفیل کنید شما باش میگین که اوکی بعد وقتی که از این راپور اکسپورت کنید شما میتونید که تمام مشخصات در قسمت اولش را مشاهده کنید. در غیر از شما میتونید که سیستم ترس هم به شکل گرید اونلی شما میتونید که جیومتریش تنظیم کنید و شما میتونید به شکل خود تمپلیت ترس کلیک کنید. خب در خود تمپلیت ترس اگر شما کلیک کنید در این قسمت شما اشکال استانداردی که در سافر صفحه است این براتون میتونید که این انتخاب کنید بدون از اگر دیگه اشکال شما خواسته باشید که ترسیم کنید شما از طریق تمپلیت ترس استفاده کردن نمیتونید. پس شما میتونید که از گرید اونلی استفاده کنید که در قسمت تمپلیت ترس شما سه شکل دیده میتونید. یکی سلوپ ترس که در سلوپ ترس شما دو آپشن دارید یا دو قسمت دارید. یکی سلوپ ترس دایمنشن داریم و در قسمت سکشن پراپرتیز داریم که در سلوپ ترس دایمنشن شما میتونید که نمبر اف دیویژن مطلبش از این قسمت های پنل است که چند پنل دارید یعنی چند قسمت های پارشن یا تقسیمات دارید و هر دیویژن یا هر پنلتون چقدر طول داره و ارتفاع از این سلوپ ترس هم چقدر است. از این مشخصات میتونید انتخاب کنید. فرض مثلا نمبر اف دیویژن شما گرفتن 3 یعنی 3 پنل داره و هر پنل 3 اگر به اساس شکلی که شما تنظیم کردین یا میخواین انالایز کنید اگر تمام از این سیستم نباشه اگر تفاوت داشته باشه شما میتونید که بالای یوز کاستم گرید اسپیسینگ انالوکیت کلیک کنید بعدا مجبورین که ادیت گرید بعدا شما میتونید که در قسمت اسپیسینگ بیاین. در اسپیسینگ شما میتونید که فواصل همین پنل ها را در قسمت به شما را انسرت کرده که ارتفاع 3 است مثلا 3 مرتبه کم میگی یا فرض مثلا نمبر اف دیویژن که است به قسمت براتون تقسیماتش براتون گفته که یکونیم اینجا میتونید که شما دو متر یا فرض مثلا میشه که یک شکل دو بگیرین دیگه شکل بگیرین یا میتونید که با این شکل بردین و بعدا باز ببینید که اوکی. وقتی که اوکی گفتین نمبر اف دیویژن اینجا تقسیماتش 3 گفتین وقتی شما اگر اوکی بگین همین داخل از این سیستم ترس میشن که نمبر اف دیویژن که وقتی که براتون گفته بود از یک قسمت تا به قسمت دیگه یعنی اینی فاصله را براتون نکنیم که خود پنل براتون 3 متر نشان داده بود. این به خاطر قسمتی که کراسینگ است این را براتون نکنیم نشان داده بود. اگر شما خواسته باشین که این کار ندارین مثلا دیگه تغییرات بدین یا دیگه فایل یا دیگه سیستم ترس رو بگین شما باز هم در فایل مینو مین در نیو مدل مین این را باش میگین که سیو یا نو سیو بعدا شما باز اینجا واحدات را تعیین میکنید بازم در 2D ترس مین و بعدا در این قسمت در سکشن پراپرتیز که است اگر شما خواسته باشین که این سیستم ترس که دیزاین کنید شما میتونید که بخش کد و برسا را اینجا مقاطعش انتخاب کنین هم از اینجا میشه هم از داخل شما را انسرت کنید. اینجا قسمت از دیفاین مینو هم شما میتونید یا در این طریق شما میتونید که مقاطع را به قسمت کد و برسای خود سیستم ترس انتخاب کنید که بالای پلاس کلیک میکنید اینجا براتون اد نیو پراپرتی میگه مقاطع را باش انتخاب میگه و آوازش باش انتخاب میگه. در غیر از اگر شما انالایز بخواید شما از این قسمت کار نمیگیرین با دیفالت خود سافر میگه و سلفیت باز ما بعدا قسمی که سوال قبلی کار کرده بودیم او را ما وزن ذاتیش صفر میگیریم که صرف از اثر لودی که بر شما وارد میگیریم از اثر از اون براتون محاسبه کنه یا انالایز کنه. به این ترتیب اگر شما در ورتیکال ترس بین به این شکل براتون گفته که نمبر اف دیویژن به این ترتیب دیویژن لنت و هایت چقدر است و این شکل است. و خواسته باشین که پرات ترس باشه پرات ترس که ابعاد مختلف داره که اینجا براتون گفته که لنت L1 L2 H1 H3 N1 N2 H2 که اندازش ما صحیح تفکیک کردن نمیتونین که کدام قسمت است. پس شما میتونین که بالای پارامتر دفینیشن کلیک کنین در قسمت تمام قسمت ها رو شما مشخص کرده میتونین که مطلب از L1 چی است L2 چی است H1 چی است H2 چی است H3 چی است تمامش مشخصات به این اساس با این شکل
دیده شما میتونید که ارائه کنید، یا از طرف خود مثلا ابعاد شما مشخص کنید، شما نظر به این اما ابعاد در قسمت های باکس مشخص اساین میکنید. بعدا این اوکی میگین. اما شکلی که ما کردیم شکلی که پوست است که شامل از این قسمت نمیشه، پس شما میتونید که این را برش بگین که کانسل. شما بین در فایل مینو، در نیو مدل وقتی که شما آمدین اینجا شما بالای تمپلیت گرید اونلی کلیک میکنین، چرا که در سیستم تراس که شما تمپلیت تراس رفتین شما نداشتین، پس شما از گرید اونلی خودتان ترسیم میکنین. در هر قسمتی که نود دارین، هم در محور X هم در محور Z، چون مستوی مقابل مادهی اگزایت است، پس شما تعداد خطوط عمودی را بالای محور X که در فاصله می باشه و تعداد خطوط عمودی بالای محور Z که به ارتفاع می باشه شما تعیین میکنید. در هر جایی که نود دارید شما خط عمودی بالای محورات مشخص انتخاب میکنید که در محور X نظر به شکل 1 گرید، 2 گرید، 3 گرید، 4 گرید، 5 گرید شما دارید. پس اینجا در X دایرکشن شما 5 گرید یعنی که شما 4 پنل دارید و در Y دایرکشن چون سیستم دو بودی است، در Y ما اکسترن نداریم، میره 1 میگیریم و در Z دایرکشن 1 گرید، 2 گرید، 3 گرید. پس اینجا برش 3 گرید میگیرینش. با این ترتیب گرید اسپیسینگ رو انتخاب کرده که فاصله هر پنل تان چقدر است، یعنی Y هر پنل تان چقدر یا فاصله بین هر دو گرید چقدر است. پس شما برش میگین که 3 متر. در Y دایرکشن 1 میگیریم و در Z دایرکشن هر پنل تان یعنی فاصله هر بین دو گرید تان 1.5 است که مکمل ارتفاع تان 3 متر است. اینجا برش 1.5 میگیریم و first grid line location موقع پوینت انزرشن خود میگرید هایتان در مبدای محور کمیات وضعی خود سیستم باشه. پس برش میگیم که 0 0 0 و اوکی. وقتی که اوکی کردین شکل دو باکس براتون اوپن میشه، یکی شکل ایکس وای پلین براتون شما یک دیره شما میشه یکی از ویندوها را آف کنین، بعد شما در اکس بیاین که خود مستوی سیستمتون است. با این ترتیب شما میتونید که شکلتون رو تنظیم کنین و اگر شما در این قسمت اگر خواسته باشین که اندازه‌اش مثلا تغییر بدین، شما میتونید که در این قسمت رایت کلیک کنین، edit grid data بگین و باز بگین که modify show system. وقتی که کلیک کردین بالای اسپیسینگ بیاین، در اسپیسینگ وقتی که آمدین اینجا شما میتونید که اسپیسینگ های مثلا 3 متر است در فاصله x تان یا در محور x تان و ارتفاع هر فاصله که است 1.5 است. اگر فاصله شما تغییر بده از اینجا هم شما میتونید که تغییرش بدین. اگر فاصله خواسته باشین که گرید اضافه کنین اد برش میگه هم در محور x هم در محور z و اگر خواسته باشین کم هم کنین میتونید که دیلیتش کنین. در غیر از او میگن که اوکی و باز هم برش میگن که اوکی. وقتی که اوکی گفتین حالا شما باز هم شما میتونید که منبرایتان یا میله ها رو شما ترسیم کنیم نظر به شکلی که داریم. شما میتونید که از کماند کویک درو استفاده کنید یا طریق درا فریم. بس به خاطر آسانی کار ما میتونیم که از کویک درو استفاده کنیم. از کویک درو در قسمت شما اگر کلیک کنین بالای میله میاد، خب شما میله مایل دارین، شما از کویک درو استفاده نکنین، از درا فریم استفاده کنین. چرا که اگر من از کویک درو استفاده کنم من به شکل میله مایل من نمیتونم. اگر من بالای اینجا کلیک کنم در قسمت وقتی کلیک کنم بالای میله و امتداد گرید براتون ترسیم میکنه. کنترل زد میزنم کنسل شوه. اگر من دی نقطه و دی نقطه کلیک کنم باز برای من منبر یا میله را ترسیم نمیکنه. پس به او اساس من میم در قسمت درا فریم اینجا برش نظر به شکل میله ما از این قسمت من تا به اینجا یک منبر داریم. از این قسمت شما این پراپرتی آف آبجکت است که شما مشخصات شما کار دارین که نظر به دیزاین ما نمیگیریم، نظر به انالایز یک قسمت ما وزن ذاتی زیر 0 میگیریم که مقطعی برای ما مطرح نیست که هر مقطعی که خود سافیر میگیره برای ما مطرح نیست چون اون سلفلیت مولتیپلایر یا ضریب سلفیت ما 0 میسازیم که مقطع وزنش 0 میگیره. پس دیگه میله در کرون یا تاجش داریم و با این ترتیب دیگه میله را به این ترتیب اینجا داریم و با این ترتیب یک میله اینجا داریم، دیگه میله به این ترتیب به شکل شما تنظیم کنید. بعدا رایت کلیک میکنید که از کمان برین. بعد از این شما یک میله عمودی در قسمت دارین، با این ترتیب یک میله از اینجا تا به اینجا شما یک میله مستقیم دارین. البته در اینجا شما دو میله ندارین، یک میله دارین که اصلا اینجا کلیک میکنین رایت کلیک. بعد یک میله دیگه هم به اینجا دارین. با این ترتیب شما یک میله مایل در قسمت دارین و یک میله مایل دیگه هم در قسمت دارین. بعدا رایت کلیک میکنین این را کلوز میکنین، شکلتان تنظیم شد نظر به شکلی که شما دارین. بعد از وقتی که تنظیم شد شما اسکیپ میزنین که از کمان اخراج شوین. بعد از شما میاین
به خاطر اتکا. در سوال یک اتکای ما ساکن است، دیگه اتکای ما متحرک است. در قسمت اتکای جوینت کلیک میکنیم. اگر شما خواسته باشید که نامگذاری جوینت ها رو ببینید، شما میتونید که در قسمت بیاین باش بگین که ست دیسپلی آپشن بالش کلیک کنین. وقتی که کلیک کردین لود میشه، لود براتون یک باکس میه. شما میتونید که اگر خواسته باشین که نامگذاری از قسمت جوینت ها رو براتون کنه، شما میتونید که لیبلز جوینت ها آن کنین، یا اگر فریم خواسته باشین لیبلز میگین میله ها رو براتون نامگذاری میکنه. این اختیار به دست شماست که ضرورت به چی داره. اگر میخواید هم فریم باشه و هم لیبل، از دوش کلیک میکنین اپلای و اوکی. بعد از این شما در جوینت سیمین یا در نود سیمین این سلکشن میگیرین. در اساین مینو مین به خاطر اتکای ساکن، در جوینت از جوینت در رسترینز یا در مانع ها مین، در مانع ها که آمدید در این قسمت اتکای ساکنه کلیک میکنین تا که شما ببینید روتیشن ها تمامش آف است و شما ترانسلیشن ها به سه جهت مانع را ایجاد میکنین. بعدا باش میگین که اوکی. با عین ترتیب یک اتکای متحرک شما اینجا دارین که در این قسمت شما دو اتکای ساکن علاوه کردن نمیتونین. چرا که اتکای ساکن وقتی که دادین از اثر حرارت یا از اثر تغییری حرارت، یعنی در هوای سرد و هوای گرم وقتی که خود عناصر فلزی وقتی که انحنا کنن یا مثلا ازدیاد طول و یا کمی طول، پس باید خود سیستم باید ساحه آزاد داشته باشه. پس یک طرف از اتکا را یا سپورت شما باید اتکای متحرک در نظر بگیرین. به او اساس این انتخاب میکنین. باز هم اتکای متحرک اساین میکنین. اساین جوین در رسترین مین، در رسترین برش میگین که اتکای متحرک و بعدا برش میگین که اوکی. وقتی که اوکی گفتین در این قسمت شکل جیومتری شما تنظیم شد. اما حالا شما میاین وزن ذاتی زیر صفر میکنین. به خاطر وزن ذاتی شما در دیفاین میاین، در دیفاین در لود پترن، در لود پترن شما سلف ویت مولتیپلای را ضریبش صفر میگیرین، برش میگین که مودیفای لود پترن و بعدا برش میگین که اوکی. وقتی که اوکی گفتین شما وزن ذاتی سلف ویت که از اثر خود سافیر به این میله ها انتخاب کرده از این صرف نظر میکنه. صرف حالا شما ضرورت به دارین که در جوینت ها در انجام های از یا باید مومنت ها را صفر کنین، طوری که در سیستم های گادری مفصلی مسلسل شما اساین کردین که مومنت ها را باید در این جوینت هایش صفر کنین تا که مومنت نداشته باشن. پس به او اساس شما میتونین که تمام سیستم دانه سلکشن بگیرین. وقتی که سلکشن گرفتین اساین بین، در اساین در فریم، در فریم در ریلیز پارشل فیکسیتی، در این قسمت مومنت در محور مومنت سه شما اردیش صفر میگیرین، یعنی اردیش ریلیز میکنین، آزاد میکنین که اینجا مومنت شما نداشته باشین. پس به این اساس اردیش چک میکنین و بعدا باش میگین که اپلای و اوکی. وقتی که اوکی گفتین در تمام نودهای از این مومنت ها صفر شد، طوری که در سیستم‌های ترس به این شکل می باشه. حالا شما اگر خواسته باشین که اساین بین ببینید کلیر دیسپلی آف اساین واسه به شکل ابتدایی رو براتون نشون میده. از این بابت ما میایم سر لودینگ. نظر به شکلی که ما داریم 600 کیلوگرم فورس در قسمت، 600 کیلوگرم فورس در قسمت، 600 کیلوگرم فورس در قسمت و با این ترتیب یک قوه افقی هم در شما دارین که 800 کیلوگرم فورس است. پس به اساس شما جوینت 4 جوینت 5 جوینت 6 سلکشن میگیم، چون ارقامش یعنی مقدار لود که عمل کرده یکسان است. ایره شما در اساین مین، در اساین در فریم، در فریم در پوینت مین، در پوینت لود که آمدین اون قسمت ها رو انتخاب کنین. حالا باش میگین که ابسولوت. اگر از این قسمت شما بگیرین شما مجبور هستین که میلای فاصله شبتین که از شکل پوینت لود انتخاب کنین. در فریم براتون کمک مشکل تر می به خاطر طریقه ساده‌ای است که شما کلوز بگیرین. شما در اساین بین، در اساین در جوینت لود، در جوینت لود در فورسز بین. وقتی که در فورسز آمدین در این قسمت در محور زایت شما مقدار قوه دارین 600 کیلوگرم فورس. جهتش گلوبال است، یعنی به شکل گراویتی است، یعنی گلوبال. وقتی که اگر اپلای کنین جهت قوه معکوس است، چون گلوبال اکسیستون جهت مثبتش به طرف بالاست. پس شما جهت از را باید منفی بگیرید. پس به اون اساس اگر حال تغییر بدین این براتون اصلا تغییر نمیاره. شما میتونید که اول اوکی بگین، بعد امی جوینت ها رو سلکشن بگیرین، بعدا در اساین بین، در اساین در جوینت، در جوینت در فورسز. وقتی که در فورسز آمدین شما دو طریقه دارین، یکی برش میگین که ریپلیس، یکی برش میگین که اد. اگر ریپلیس گفتین مقدار برش منفی میتین، ارقام براتون ارقام مثبت 600 ریپلیس به منفی 600 میگن که جذب به طرف پایین باشه. یا فرض مثال برش میگین که اد تو اگزیستینگ لود، برش میگین که مقدارش منفی 1200 میگین که 600ش که 600 مثبت 600 منفی اختصار یا جمع الجبری شوه و بعدا براتون
600 دیگه منفی بونه که از جهت طرف بالا به طرف پایین باشه. حالا برش میگین که اپلای و اوکی. با این اساس ایلود شد و با این ترتیب شما دو لود دیگه هم به اندازه 500 کیلوگرم فورس 500 کیلوگرم فورس دیگه قسمت هم شما دارین، یعنی سر جوینت ها یعنی سر اتکا ها باز میره اساین میگیرین جوینت فورسز دیگه قسمت شما ریپلیس بگین یا فرق نمیکنه چرا که لود شما ندارین. برش میگین که منفی 500 این انتخاب میکنین، برش میگین که اپلای و اوکی. قوای عمودی اساین شد. حالا شما یک قوه افقی دیگه قسمت دارین، شما د اساین میگین the joint the forces انال قسمت برش میگین که add to existing load، اما محور زیت صفر میگین و محور x چون جهتش هم جهت محور کمیات وضعیت یا نظر به محور گلوبال اکسیس جهت مثبتش طرف راست است، پس شما این مثبت 500 کیلوگرم فورس 500 کیلوگرم فورس یا نظر به شکل 1000 کیلوگرم فورس انتخاب میگین. ایره اپلای میگین و اوکی. پس لود تنظیم شد. نظر به اینکه شکل لودتان تنظیم شد، از این به بعد شما مستوی سیستمتان انتخاب بکنید. مثل سوال قبلی انالایز مین ست انالیسیس آپشن مین اگزیپلین انتخاب میکنید که مستوی سیستمتان است. اوکی. بعدا انالایز مین اینجا برش اگر رن انالیسیس گفتین شما باز دیگه تغییرات بعد از انالایز آورده نمیتونین. اگر مدل الایو گفتین شما بعد از انالایز هم شما میتونین که ارقام یا مقدار لود که سرش عمل کرده تغییرات به وجود بیاورین، یا شما میتونین که برش بگین که رن انالیسیس برش بگین که رن ناو. وقتی که رن ناو گفتین با یک نام میگه که سیو کنین. فرض مثال برش بگین که کینگ پوست تراس انالیسیس. وقتی که انتخاب کنین بعدا برش میگین که سیو. پروسس لودینگ یا پروسس انالایز صورت میگیره. وقتی که صورت گرفت از این بابات شما میتونید که قوای داخلیش یا دیاگرام قوای داخلی یا دیاگرام های قوای داخلی را شما مشاهده کنید. این شکل دیفلکشنش است یا دیسپلیسمنتش است، دیفورم شیپش است. البته تفاوت دیسپلیسمنت و دیفلکشن هم شما دانید که دیسپلیسمنت تغییر موقت محور خنثی و دیفلکشن که از فاصله اوردینات محور اولی و محور دومی می باشد. بعدا شما اگر شما خواسته باشین که عکس العمل را چک کنید، شما میان در دینی قسمت یا در دیسپلی مینو شو فور استرسز یا دینی قسمت بالای بٹن شو فور استرسز کلیک میکنین. جوینتس مین جوینت برش میگین که اوکی. وقتی که اوکی گفتین عکس العمل را براتون نشان میده. با عین ترتیب اگر شما خواسته باشین که در فریم کیبل تندنس مین اینجا اگر شما برش بگین که مومنتیتی را به مومنت نشان میده، اگر اپلای کنین مومنت براتون نشان نمیده چون مومنت را صفر میده. با عین ترتیب اگر شما بیاین اینجا برش بگین شیر تو اپلای کنین شیر هم براتون نشان میده. اما اگر شما بیاین در شو فور استرسز فریم کیبل تندنس اگر اکسل فورس بگیرین اینجا برش بگین که اپلای و اوکی. در این سافت در آپشن بیاین، در آپشن در کلرز بیاین، در کلرز در اوتپوت بیاین. در اوتپوت آمد در قسمت براتون مقدار مثبت کس نمایندگی از تنشن میکنه به رنگ آبی براتون نشان میده و نگاتیو کس یا قیمت منفی را به سرخ نشان میده که سرخ نمایندگی از کمپرشن میکنه. آبی است مثبت یعنی کشش و کمپرشن منفی و از سرخ. بعد از هم شما میتونید که فور فریم کیبل تندنس به اونجا باز بگیم که اکسل فورس و اونجا بگیم شو ولیوز اپلای و اوکی. حالا شما با وضاحت میبینید که رنگ سرخ نمایندگی از کمپرشن میکنه و رنگ آبی که است نمایندگی از تنشن میکنه که ازدیاد طول مثبت، کمی طول کمپرشن. با این شکل شما میتونید که تمام میله ها را مقدار قوای داخلیش دریافت